سلام. تو این ویدیو میخوام در مورد چند راهکار ساده برای کند کردن روند پیری صحبت کنم. تو این ویدیو در مورد 3 عامل مهم در کند کردن فرایند پیری با هم صحبت میکنیم. 1. نقش آنتی اکسیدان های درونزا. 2. اجتناب از بعضی اکسیدان ها. 3. آنتی اکسیدان های برونزا. بعضی از اطلاعاتی که در این ویدیو ازشون استفاده شده از کتاب اکسیدان ها در بیولوژی گرفته شده. کتابی بسیار فوق‌العاده که برای خوندنش به فرهنگ لغت پزشکی نیاز شاید باشه، چون خیلی واژه‌های مربوط به شیمی توش هست، اما اطلاعات بی‌نظیری داره. تو این کتاب در مورد تعادل بین آنتی اکسیدان ها و اکسیدان ها صحبت میشه. رابطه بین بدن انسان و اکسیداسیون رو میشه با زنگ زدن آهن در محیط زیست مقایسه کرد. اگر بدنمون هم بیش از حد با اکسیداسیون مواجه باشه دچار مشکل میشه. اینکه اکسیژن بتونه مضر باشه حرف جالبیه، ولی واقعیت این هست که مقدار زیاد اکسیژن به سلول‌های بدن آسیب میزنه. میتوکندری در قلب متابولیسم بدن قرار داره و مثل یک کارخونه انرژی عمل میکنه که انرژی رو برای تجزیه سوخت استفاده میکنه و اکسیدان آزاد میکنه. تا حدودی مقداری از این اکسیدان ها برای بدن مفید هستن و میتونن میکروب های بدن رو از بین ببرن، اما زمانی که میتوکندری و دیگر قسمت های سلول آسیب میبینن و به همین دلیل اکسیداسیون بیش از حد تولید میکنن، میتونن به سلول ها آسیب بزنن و فرد رو با انواع و اقسام مشکلات روبرو کنن و حتی باعث سرطان بشن. بنابراین اکسیداسیون هم میتونه مثبت و هم منفی باشه و این موضوع در مورد آنتی اکسیدان ها هم صدق میکنه. آنتی اکسیدان ها رو میشه از غذاها به دست آورد یا اینکه خود بدن میتونه اونها رو تولید کنه. به آنتی اکسیدان هایی که خود بدن تولید میکنن آنتی اکسیدان های درونزا میگن، در مقایسه با آنتی اکسیدان های برونزا، آنتی اکسیدان هایی که در بیرون از بدن وجود دارن و میشه اونها رو از طریق سبزیجات برای مثال به دست آورد. اما موضوعی که دربارش خیلی سوء تفاهم و بحث وجود داره این هست که چطور بدن رو به تولید آنتی اکسیدان وادار کنیم. من به چند مورد اشاره میکنم که به کمک اونها میتونید شبکه تولید آنتی اکسیدان بدنتون رو بدون نیاز به آنتی اکسیدان های بیرونی تقویت کنید. هورمون ملاتونین آنتی اکسیدان بسیار قوی هست. ملاتونین در هنگام خواب تولید میشه. زمانی که هوا تاریک میشه چندین اتفاق در مغز صورت میگیره که یکی از اونها ترشح هورمون ملاتونینه. ملاتونین در واقع پراکسید هیدروژن رو از بین میبره. احتمالاً از پراکسید هیدروژن قبلا هم استفاده کرده باشید. برای مثال از اون میشه برای ضد عفونی کردن زخم استفاده کرد. سلول های بدن ما هم برای از بین بردن میکروب ها پراکسید هیدروژن تولید میکنن. گاهی اوقات بدن ما پراکسید هیدروژن بیش از حد تولید میکنه که میتونه برای بدن سم باشه، چون که اکسیداسیون زیادی تولید میکنه. هرچند اگر ملاتونین کافی داشته باشید میتونه با پراکسید هیدروژن مقابله کنه. البته این فقط یکی از فواید ملاتونینه. خب توصیه نمیشه که ملاتونین از داروخونه بگیرید و استفاده کنید. چیزی که توصیه میشه اینه که به اندازه کافی بخوابید یا اینکه در طول روز چرت‌های کوتاه بزنید. در کتابی که معرفی شد از تفاوت بین ورزش مستمر و ورزش گاه و بیگاه و نامنظم صحبت میشه. ورزش به صورت مستمر و منظم میتونه شبکه تولید آنتی اکسیدان بدنتون رو تقویت کنه. در نتیجه ورزش سنگین مقدار بسیار زیادی اکسیداسیون در بدنتون تولید میشه که باعث شکوندن بافت عضله میتونه بشه که در نگاه اول امری منفیه، اما اگر ورزش مستمر باشه بدن به اون عادت میکنه. با ورزش مستمر بدن شروع میکنه آنتی اکسیدان زیادی تولید کنه تا با اون اکسیداسیون و استرس ایجاد شده بر اثر ورزش مقابله کنه. اگر این کار رو بکنید میتونید جوان بمونید. ورزش میتونه فقط یک پیاده روی ساده باشه، اما مستمر بودنش خیلی مهمه. مورد بعدی روزه گرفتن هست. منظورم روزه مستمر یا روزه متناوبه.
با روزه‌داری میتونید شبکه تولید آنتی اکسیدان درونزا رو تقویت کنید. حالت ایدئالی که میتونید روزه بگیرید رعایت بازه زمانی 20 ساعت برای روزه و بازه زمانی 4 ساعت برای خوردن غذا باشه. فایده روزه در چیزی هست به نام اتاپژی که به معنای خودخواری هست. به این معنا که بدن بافت‌های خودش رو بازیافت و بازسازی میکنه. یکی از ضررهای اکسیداسیون که باعث پیری و یا پیری زودرس میشه صدمه به پروتئین‌های بدن هست و باعث ایجاد پروتئین‌های بد تا خورده میشه. این پروتئین ها به نوعی در بدن گیر میکنند و به راحتی از بدن خارج نمیشن و ارتباطات بین نورون های مغز رو میتونن مختل کنند و باعث ایجاد مشکلات حافظه و در نهایت باعث آلزایمر بشن. این پروتئین های آسیب دیده میتونن در قلب، در چشم، در کلیه و یا سیستم عصبی هم وجود داشته باشن. بنابراین این پروتئین های بد تا خورده نتیجه اکسیداسیون هستند و همچنین باعث اکسیداسیون میشن و تاثیر سمی روی بدن میذارن و بدن رو برای خلاص شدن از شر خودشون دچار مشکل میکنن چون از کار افتادن و درست عمل نمیکنن. حالا روزه چه کار میکنه؟ روزه این پروتئین های بد تا خورده رو به نوعی به سطل زباله انتقال میده و اونها رو از بین میبره. در واقع بدن از بعضی آنزیم ها استفاده میکنه تا این پروتئین ها رو از بین ببره و از اون طرف آمینو اسیدهای تازه تولید کنه که بدن میتونه ازشون برای بازسازی خودش استفاده کنه. بنابراین روزه سرعت روند پیری رو با این کار کاهش میده و سوی دیگه ژن‌هایی رو تحریک میکنه تا اصلاحاتی رو در بدن انجام بدن. بنابراین خواب کافی، ورزش مستمر و روزه متناوب خیلی خیلی مهم هستن. به همین خاطر میخوام توجهتون رو به این 3 نکته جلب کنم. کار دیگه‌ای که میشه انجام داد اجتناب و خودداری از اکسیدان ها هست. چرا؟ چون بدن ما به اندازه کافی اکسیدان خودش تولید میکنه که نیازی نباشه اون رو از بیرون بگیریم. برای مثال آهن. اگر از مکمل‌های غذایی استفاده میکنید مطمئن شید که آهن نداره، چرا که اون نوع آهنی که به درد شما بخوره درش نیست. نکته در مورد آهن این هست که اگر مقدار زیادش در بدن وجود داشته باشه به سختی از بدن دفع میشه. یکی از کارهایی که میشه انجام داد اینه که برای مثال در تاوه‌های آهنی آشپزی نکنید و آهن رو از مکمل‌های غذایی استفاده نکنید مگر اینکه کمخونی داشته باشید و آزمایش داده باشید و آزمایش نشون داده باشه که حتی در اون مورد هم میتونید از منابع طبیعی آهن استفاده کنید، مثلا از جگر گاو که خب ترجیحاً از حیواناتی که با علف تغذیه شده باشن. و یکی از موارد دیگه که باعث اکسیداسیون زیاد در بدن میشه مقدار زیاد شکر بدن هست. قند خون بالا باعث اکسیداسیون در چشم، کلیه، عصب‌ها و حتی مغز میشه. مورد بعدی گلیکاسیون هست. گلیکاسیون چیه؟ به تلفیق بین پروتئین و شکر میگن گلیکاسیون. غذاهایی که از پروتئین و شکر درست میشن خیلی مضرن و یا غذاهایی که توشون چربی و شکر به صورت گرم شده وجود داره خیلی مضر میتونن باشن. این نوع غذاها باعث اکسیداسیون زیاد میشن. برای مثال بستنی، چون در بستنی چربی و شکر با هم مخلوط و گرم میشن. گلیکاسیون در بدن هم میتونه اتفاق بیفته. برای مثال اگر سطح قند خونتون بالا هست و دمای بدنتون 37 درجه سانتیگراد، این موضوع میتونه تو بدنتون گلیکاسیون گلوبول‌های قرمز ایجاد کنه و آزمایش مربوط به این موضوع اسمش A1C یا A1C هست که بهش گلیکاسیون پروتئین در خون گفته میشه. بنابراین برای کاهش گلیکاسیون میتونید شکر رو حذف کنید. مورد بعدی اجتناب از روغن‌های گیاهی هست، مثل روغن سویا و ذرت و باعث اکسیداسیون زیاد میشن. همچنین وعده‌های متعدد غذا میتونه باعث اکسیداسیون بشه. مورد بعدی ورزش بیش از حد و نامتناسب با سن و بدون زمان برای ریکاوری میتونه باعث اکسیداسیون زیاد بشه.
کورتیزول هم مورد دیگه هست. وجود کورتیزول خیلی زیاد و یا هورمون استرس و به صورت مداوم و بدون ریکاوری هم خیلی مضره. اگر از پردنیزون و کورتیزول استفاده میکنید اینا میتونن باعث اکسیداسیون بشن و استرس به طور عموم باعث اکسیداسیون زیاد در بدن میشه. اما اگر به صورت مستمر ورزش کنید و خواب کافی داشته باشید میتونید با این استرس و استرس زندگی به طور کلی مقابله کنید و همچنین باید از چربی‌های غیر اشباع یا ترانسفت‌ها اجتناب کنید. البته خیلی موارد دیگه هم وجود دارن مثل مواد شیمیایی، آفت‌کش‌ها و غذاهای تراریخته شده. همه اینا میتونن باعث اکسیداسیون بشن. و مورد آخر آنتی اکسیدان‌های برونزا هستن مثل سبزی‌های خام و سبزی‌های چلیپایی. اگر سبزی‌های چلیپایی رو آبپز می‌کنید سعی کنید سبزی رو خام مصرف کنید. فایده مصرف سبزیجات چلیپایی در مقایسه با مکمل‌ها و ویتامین‌ها این هست که اونا سرشار از مغذی‌های گیاهی هستند. حالا مرحله بعدی این هست که شما این نکات رو پیاده کنید. امیدوارم اطلاعات این ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر اینطور بوده لایک یادتون نره و اگر سابسکرایب نکردید کانال رو تا الان این کار رو بکنید. روزتون خوش.